درود می‌فرستم با بینندگان عزیز رادیو آزادی و به همه آنهایی که این لحظه ها ما رو انتظار بودن در پخش مستقیم آزادی ویدیو کانال ما در یوتیوب. خب تشکر میگم که ما رو تماشا میکنید. امروز چهارشنبه است 17 اپریل و من خبرهای زیادی دارم که میخوام در این صبح بر وقت به شما بگویم، اما قبل از آن نگاهی میاندازیم به وضع باد و هوا. هوای ما امروز تا نصف روزی در پراگ صاف آفتابی خواهد بود، اما بعداً ابری میشود و حرارت تا 16 درجه میرسد. در مسکو پایتخت روسیه نیز هوای آفتابی در نظر است. گرمی در دوام روز 9 درجه را تشکیل خواهد داد، اما طور چند دقیقه پیش از یکاترینبورگ به ما خبر دادند در اونجا امروز برف میبارد. در دوشنبه امروز هم باران میبارد و گرمی از 15 تا 18 درجه میشود. و شروع میکنم از سفر رسمی امالی رحمان بر روسیه. امالی رحمان رئیس جمهوری تاجیکستان روز 16 اپریل در مسکو گفت دوشنبه امید دارد که روسیه باری دیگر مجران کاری تاجیک را عفو میکند. او با ویچسلاو والودین رئیس دومای دولتی پالاتای پایانی پارلمان روسیه دیدار و ملاقات کرد. روز گذشته بنا به اطلاع دفتر مطبوعاتی دومای دولتی امالی رحمان گفته است در بخش مهاجرت میان تاجیکستان و روسیه چند مسئله حل طلب باقی مانده است و از جمله با مسئله ساده کردن جریان ثبت نام، پتنت و معین نمودن مقام حقوقی اعضای علیه مهاجران داخل کرده است. ما با برگزار کردن یک دور دیگری عفو مهاجران امید داریم، گفته است رئیس جمهوری تاجیکستان. روسیه سالانه هزارها مهاجر تاجیک را به دلیل رعایت نکردن معیارهای کار و استقامت از قلمروش میراند و اکثر آنها حق ندارند برای 5 سال و یا کمتر از آن به آن کشور بازگردند. مقامات تاجیک میگویند شماره آنهایی که در حال حاضر از حق سفر به روسیه محرومند بیش از 200,000 نفر را تشکیل میدهند. در ملاقات روز سه‌شنبه رئیس جمهوری تاجیکستان با مسئله جلب سرمایه روسیه به کشور را بررسی کرده است. پرزیدنت رحمان روسیه را از شریکان مهم اقتصادی نامبر کرده و از سرمایه‌گذاری‌های قابل ملاحظه این کشور به اقتصاد تاجیکستان یادآور شده است. اما با این وجود به پنداری ما حجم سرمایه‌گذاری‌های روسیه با امکانات‌هایی که در این ساحه موجودند موافق نیست. ما جانب داریم که به تاجیکستان سرمایه‌های بزرگ روسیه بیاید، اظهار داشت او. در آغاز ملاقات با ویچسلاو والودین پرزیدنت رحمان تاکید کرد که گسترش مناسبات با شریک استراتژیکی از اولویت‌های سیاست دوشنبه میماند و تاجیکستان در 28 سال گذشته باری هم سیاستش را نسبت به شریک استراتژیکیش عوض نکرده است. مسئله معارف نیز در این دیدار مطرح شده است. امالی رحمان گفت امیدوار است دومای دولتی در تامین مکتب‌های تاجیکستان با کتاب‌های درسی تعلیمی زبان روسی و بازآموزی آموزگاران کمک میکند. قرار است امروز سفر رسمی امالی رحمان در مسکو ادامه کرده دیدار و ملاقات او با ولادیمیر پوتین دایر گردد. همچنین جلسه وسیع دو جانب با اعضای حکومت در نظر است. ما حتما این دیدار و گفتگوها را پیگیری خواهیم کرد و بینندگان عزیز در جریان روز برای شما تفصیلات خواهیم داد. بعضی از وکیلان مجلس نمایندگان پالاتای پایانی پارلمان تاجیکستان گفتند که ضد بالا بردن نرخ اینترنت در کشور هستند. حداقل 4 وکیل پارلمان در صحبت با رادیو آزادی گفتند که اجرای فرمان خدمات ضد انحصاری برای مردم عادی سنگینی و صف ناراضیان را بیشتر می‌کند، ولی پارلمان رسما شرحی در این باره نداده است. در چند روز اخیر گرانی اینترنت به بحث خاص عام در تاجیکستان تبدیل شده است و در این میان وکیلان نیز برای سکوت در برابر چنین تصمیم انتقاد شدند، ولی وکیلان پارلمان میگویند خاموش نیستند و مشکل را پیگیری دارند. شرکت‌های موبیلی روز 13 اپریل نرخنامه نو اینترنت را نشر کردند که بر اساس آن 1 مگابایت اینترنت با نظرداشت اندازه و ارزش علاوه شده 1 گیگابایت 62 سومانی تعیین شده است. سید جعفر عثمانزاده وکیل پارلمان و رئیس حزب دموکراتی تاجیکستان گفت نرخ‌هایی که خدمات ضد انحصاری برای اینترنت معین کرده است به سطح زندگی مردم راست نمی‌آید. به قول عثمانزاده اگر بالا بردن نرخ به خاطر پر کردن بودجه است پس عملی نادرست میباشد. وکیلان مجلس نمایندگان میگویند فعلا یگان ضرورت بالا بردن نرخ اینترنت نیست. از جمله عالم جان بوبویف وکیل مجلس نمایندگان و رئیس حزب اصلاحات اقتصادی گفت علاقه بخش اینفراساختاری است که حتی در حالت ضرورت نرخش نباید بالا برده شود، چون به گفته بوبویف وقتی نرخ‌ها در بخش‌های اینفراساختاری بالا می‌روند تاثیر آن به بخش‌های دیگری اقتصاد می‌رسد. با اینکه وکیلان مجلس نمایندگان از بالا بردن نرخ اینترنت به گفته خودشان ناراضی‌اند، اما به سوال آنکه چرا مسئله تا حال از جانب پارلمان بررسی نشده است
پاسخ یگانه ندارند. نمایندگان حزب حاکم خلق دموکراتیک که اکثر کرسی مجلس نمایندگان را در اختیار دارند میگویند مسئله گرانی نرخ اینترنت را با مقامات حتما در میان میگذارند. مخالفان قرار بالا بردن نرخ اینترنت میگویند صدها هزار از اهالی تاجیکستان در خارج کار و اقامت میکنند و یگانه وسیله ارتباط والدان یا زن و فرزندان آنها با مهاجران اینترنت و وسیله های ارتباطی به مثل وایبر و ایمو و واتساپ است. اما طرفداران بالا بردن اینترنت میگویند این تصمیم به جمع‌آوری اندازه بیشتر کمک میکند. امنیت کشور را حفظ مینماید و مردم را کتابخوان میکند. رو میریم به خبرهای دیگر. پرونده خورشید عزیزов گمانبر به لطوکوب بیرحمانه یک دختر در مرکز شهر دوشنبه که ویدیوش در شبکه‌های اجتماعی بحث تند را با وجود آورد به دادگاه ارسال شده است. مقامات امور داخلی در شهر دوشنبه گفتند که علاقه تفتیش پرونده به انجام رسیده است و دادگاه اسماعیلی سامانی این پرونده به آنها انتقال یافته است. در دادگاه اسماعیلی سامانی گفتند هفته گذشته پرونده خورشید عزیزов قبول شده است و در نظر است روزهای نزدیک مرافعه آغاز گردد. خورشید عزیزов 23 سال داشته، ساکن شهر دوشنبه میباشد. طبق اطلاع مقامات علیه او بر پایه قسم 2 ماده 237 کودکس جنایی تاجیکستان پرونده باز شده است که از 55 تا 110,000 سومانی جریمه و یا تا 5 سال محرومی از آزادی را پیش بینی میکند. نوار لطوکوب یک دختر در دوشنبه شب 1 مارس از طرف کاربران فیسبوک نشر شد. در نوار دیده می شود یک جوان دختری را از باردون ماشین پایین آورده لطوکوب میکند و باز دوباره به ماشین زورا او را سوار می نماید. در پهلوی او دستی کم 4 جوان دیگر ایستادند. نوار جانب راهگذری ثبت شده بود و در آن سر و صدای دختر خوب شنیده می شود. مقامات حادثه را دغلانه ویران نمودن ترتیبات جمعیتی و بی احترامی نسبت به جمعیت نامیدند. باید گفت که ملکه صاحب نظر و دختر 23 ساله که روز 1 مارس از جانب دوست پسرش خورشید عزیزov شدیداً لطوکوب شد. 3 روز بعد حادثه در صحبت با رادیو آزادی گفته بود که خودش گناهگار بود و اصلا نمیخواهد که عزیزov برای این حادثه پشت پنجره برود. و رو میاریم به خبرهای جهانی. حکومت افغانستان میگوید هفته روان 250 وکیل را برای مذاکرات با طالبان به قطر میفرستد. این اقدام همچون پیشرفت احتمالی در تلاش‌های ختم جنگ 18 ساله در این کشور ارزیابی می‌گردد. هیئت وکیلان که از منصبداران دولتی، جنگسالاران با نفوذ، سیاستمداران مخالف حکومت و پیشوایان قبیلوی و روحانی، زنان، فعالان جامعه شهروندی و نمایندگان واسطه‌های اخبار عموم عبارت است در مذاکرات صلح اشتراک می‌کنند. مذاکراتی که از 19 تا 21 اپریل برگزار می‌شود اولین ملاقات روبروی منصبداران حکومت افغانستان و طالبان افغان از زمان قطع گفتگوهای صلح است که سال 2015 در پاکستان دایر شده بود. هارون چخانسوری سخنگوی پرزیدنت افغانستان اشرف غنی میگوید رویخط اشتراکچیان کنفرانس دوحه از طرف حکومت امروز تکمیل خواهد شد. اداره نظیر مخابرات در روسیه روسکومنادزور به شبکه‌های اجتماعی فیسبوک و توییتر نام داده است تا اینکه بایگانی‌های کاربران روسیه را به مخزن‌های اطلاعاتی در داخل روسیه انتقال بدهد. خبرگزاری اینترفاکس از قبل رئیس روسکومنادزور الکساندر ژاروف آورده است که در این مدت شبکه‌های اجتماعی مخزن‌ها را به داخل روسیه انتقال داده و منع فعالیتشان جلوگیری میکنند. روسیه و یک چند کشور دیگر قانونی به تصویب رساندند که بر پایه آن مخزن اطلاعاتی کاربران این شبکه‌های اجتماعی باید در داخل کشور جایگیر باشند. بر اساس قانونی که در روسیه در ماه سپتامبر سال 2015 قبول شده است، شرکت‌های داخلی و خارجی باید معلومات خصوصی شهروندان روسیه را در داخل این کشور نگاه بدارند. برمیگردیم به خبرهای مربوط به تاجیکستان. سازمان ملل متحد با ستایش از بعضی چاره‌های تاجیکستان برای غمخواری در حق مجرمان کاری گفته است این چاره‌ها کافی نیستند و حکومت را میباید بیشتر کوشش کند. کمیته حمایت از حقوق مجرمان کاری در سازمان ملل میگوید تأسیس نمایندگی خدمات مهاجرت در مسکو، مایل کردن روسیه به عفو مهاجران در سال 2017، فراهم کردن شرایط شناسنامه‌گیری در سفارت شایسته تحسین است ولی بسنده نیست. کمیته حمایت از حقوق مهاجران کاری در سازمان ملل روز 12 اپریل گفت کوشش‌های حکومت ثمره زیاد ندادند که مردم همچنان رو به روسیه می‌آورند و در این کشور با مشکلات زیاد روبرو می‌شوند. در خلاصه‌های نهادی سازمان ملل آمده است کمیته از آن نگران است که حقوق مهاجران تاجیک بخصوص بیرون از شهرهای اصلی روسیه کفالت داده نمی‌شود
کمیته از جمله از بازداشت و اخراج شهروندان تاجیکستان از روسیه یادداشت کرده است که به گفته حامیان حقوق یک امر معمولی است. کمیته سازمان ملل به تاجیکستان توصیه داده است که با تمام کشورهایی که مهاجرت تاجیکان برای کار با آن کشورها زیاد است برای حمایت و تامین حقوق آنها سازشنامه‌های دوجانبه امضا کند. مسئله رشوه‌ستانی از مهاجران هم به گوش نمایندگان سازمان ملل رسیده است. آنها گفتند حکومت برای مانع شدن به رشوه‌خواری در گذرگاه‌های مرزی، کنسولگری‌ها، کامراهای نظارتی گذاشته است، ولی این ظهورات همچنان زیاد به نظر می‌رسد. پایمال شدن حقوق مهاجران تاجیک در خارج مخصوص در روسیه و قزاقستان پیوسته در مطبوعات نشر می شود و خود مهاجران تقریبا هر روز به رادیو آزادی می نویسند که به حقوق ترین انسان ها در روسیه مهاجران تاجیک هستند و کسی نیست که به دادی آنها برسد. دولت تاجیکستان هر 5 سال یک بار در نزد سازمان ملل گزارش می‌دهد که برای حمایت از حقوق مهاجران کاری چه کارهای انجام داده است. توصیه هایی که سازمان ملل می‌دهد حکم اجرا ندارند و آنگونه که خود کمیته گفته است مسئولیت و توصیه هایی که سال 2012 به تاجیکستان دادند اکثرا اجرا نشدند. و خبری ورزشی هم داریم. ویتالی لیفچنکو که پیشتر به دسته منتخب جوانان تاجیکستان رهبری میکرد و همزمان یاور سرمربی تیم ملی کشور بود، سرمربی نوی باشگاه فوتبال خوجند که در شهر خوجند است تعیین شده است. ویتالی لیفچنکو در وظیفه نوی خود نومانجان یوسوپوف را عوض کرد. یادآور میشوم یوسوپوف پس از باخت خوجند در دور دوم مسابقات قهرمانی تاجیکستان به تیم استرافشن شهر استرافشن روز 11 اپریل در مهمانی با حساب 1-2 با خواهش خود از وظیفه‌اش استعفا داد. خوجند در همین حال در جدول مسابقات قهرمانی تاجیکستان میان دسته‌های لیگ عالی با 3 امتیاز از 2 بازی در بین 8 باشگاه در جای پنجم قرار دارد. و در آخر صحبت نگاه می‌اندازیم به قرب اسعار خارجی که از طرف بانک ملی برای امروز تعیین شده است. $1 9 سومانی و 43 درم، 1 یورو 10 سومانی و 68 درم و 1000 روبل روسی برابر است با 146 سومانی و 60 درم. تشکر بینندگان عزیز که تا این چند دقیقه ما را همراهی کردید. من همه شما را بعد از کمتر از 3 ساعت در پخش مستقیم تقدیم سرخط روز منتظر می شوم.